चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. خدای من این آقا سعیدم هیچ وقت نمیذاره من بیکار بمونم، همش منو دنبال یه کاری میفرسته. نمیدونم ویدا تا الان به مامانش چیا گفته. اوف لعنتی، نتونستم همه ی حرفاشو بشنوم. سلام علیکم خاله. وعلیکم السلام. تو چرا اینجا اومدی؟ خاله من مثل دخترتونم. دختر مگه نمیتونه بیاد دیدن مادرش؟ من فقط یه دختر دارم و هر کسی هم دخترم نمیدونم. خاله شما منو چه دخترتون بدونین چه ندونین، ولی من شما رو خاله خودم میدونم. ولم کن، منو خاله خودش میدونه. کاری که با دختر من کردین چی؟ دخترم رافعه عزیزم، تو کی اومدی؟ سلام علیکم خاله. و علیکم السلام. ما دیشب میخواستیم بیایم پیشتون ولی چی؟ ولی چی ها؟ ببینم جرأتشو داشتین اینجاها بیاین؟ شما نصف شب بچه ما رو از خونتون پرت کردین بیرون، بعد اون وقت ما میذاشتیم شما خونمون بیاین؟ خاله باور کنین دیر وقت شده بود، برای همین فکر کردیم فردا صبحش بیایم بهتره، تا اون زمان عصبانیتتون کم میشه و مسئله هم حل و فصل میشه. این سوء تفاهمتونه؟ عصبانیت ما اصلا کم نشده، حتی مسئله هم حل نشده، فهمیدی یا نه؟ رافعه دخترم بریم داخل، من تو رو پیش ویجا میبرم و یه خبر مخصوص برات دارم که همونجا میگم. اصلا لازم نکرده به این دختر خبری برسونی، فهمیدی؟ از دیشب تا الان دخترمون مریض و بدحال گوشه اتاقش افتاده، اگه میخواد حرف بزنه همینجا حرفاشو بزنه و سوالاشو بپرسه، لازم نکردی جایی بره. باشه خاله جان، هرچی شما بگین همونو انجام میدم، میشینم و همه ی حرفاتونو میشنوم. هر حرفی میخوای بزنی بهتره همینجا صحبت کنی. ویدا داره استراحت میکنه. نه زن داداشون بیدار شده. بیا رافعه بیا، زن داداش شما هم بیا. آقای دکتر بیمار شماره 3 حالش خوب نیست، بیاین معاینش. کدوم؟ اونی که تحت مراقبت بود؟ آره همون بیمار. باشه بریم. زن داداش من مثل خواهرتونم، شما به من نگاه کنین، لطفاً یه بار به من نگاه کنین و به هم بگین که چه اتفاقی افتاده. زن داداش تو دلتون هر سوء تفاهمی که هست اونو با همدیگه از بین میبریم. درسته من دیشب مانعتون شدم، ولی خب اون کارو کردم که نذارم اینجوری خونه رو ترک کنیم. ولی زن داداش شما به من گوش ندادین. ویدا دخترم ببین، رافعه دیدنت اومده و اینکه عزیزم الان مهمون خونمونه، لطفاً باهاش حرف بزن. مامان من با هیچ کس هیچ حرفی ندارم. من فکر میکنم زینب نمیذاره اینا جلوی من حرف بزنن و راحت باشن. من از پشت در میشنوم. زن داداش من میرم چایی بیارم. رافعه دخترم بگو چایی میخوری یا قهوه؟ همراهش چی بیارم؟ خاله لطفاً همون چایی رو بیارین، ممنون. باشه دخترم، همین الان میرم و برای چای خوشمزه میارم. عزیزم از من ناراحت نباش، عصبانیتم لحظه ای بود و بایدم عصبانی می بودم، باور کن، ولی الان ازت عصبانی نیستم. راستش زن داداش اینم مثل دخترمه، حالا که خونمون مهمون اومده من بهش بی احترامی نمی کنم. ببین دخترم هر مسئله‌ای که شده ویدا رو قانع کن و اینو راضی کن و با خودت خونه ببر. آره من دنبالش اومدم و با خودمم میبرمش. عالیه، من میرم براتون چایی بیارم.
زن داداش، من ازتون میخوام که هر حرفی تو دلتون هست بهم بگین و خودتون خالی کنین. قول میدم بعدش من بهتون میگم که واقعیت چیه. واقعیت فقط اینه که داداش شما قاتل صائم منه. داداشت صائم منو کشته. یعنی دانیال قاتل صاحب منه؟ اون قاتل پسر منه؟ دانیال؟ زن داداش، براتون سوء تفاهم پیش اومده. بگین چرا داداشم باید صائمو بکشه؟ باور کنین اون حتی صائمو نمیشناخت. هیچ سوء تفاهمی نشده. چرا براش سوء تفاهم بشه؟ ویدا، تو الان داشتی میگفتی که صائم منو دانیال کشته؟ بگو ویدا، بگو پسر منو کی کشته؟ به من بگو. زن داداش لطفاً آروم باشین. بذارین رافعه حرفاشو کامل بزنه. ممکنه برای ویدا سوء تفاهم پیش اومده باشه. سوء تفاهمی در کار نیست. زن داداش واقعا براتون سوء تفاهم پیش اومده. من واقعیت رو بهتون میگم. تو ساکت باش رافعه. تو چرا در مورد داداشت واقعیت رو بهمون بگی؟ ویدا، تو به من بگو. به من بگو که واقعیت چیه؟ پسر من و عشق تو رو کی کشته؟ زود باش حرف بزن. ویدا به من بگو. زنمو من خاله جان باور کنین اون یه اتفاق بود. وقتی که صائم زخمی شده بود دزدا بهش شلیک کرده بودن. داداش اون شب اتفاقی از اون خیابون رد می شده و همزمان ماما سکته قلبی کرده بود و من پشت سر هم به داداش سنگ می زدم. داداش بازم به خاطر کمک به صائم پیاده شد، اما وقتی صدای آژیر پلیس رو شنید اون ترسید که نکنه پلیس اونو به جای قاتل دستگیر کنه و اون نتونه خودشو پیش مامان برسونه. برای همین اون از اونجا رفت. باور کنیم فقط همین بود. زن داداشم تو این ماجرا واقعا بی تقصیره. من مطمئنم داداش تو از اونجا رد نمی شده، بلکه اون به پسر من صائم من حتما خودش شلیک کرده و بعدش فرار کرده. ویدا به من بگو، همین اتفاق افتاده؟ این واقعیته؟ ویدا تو رو به صاحبت قسم، به من بگو واقعیت چیه؟ با من حرف بزن. این پلاک ماما، این پلاک و صائم به من هدیه داده بود. هدیه شب عروسی. اون رفته بود این پلاکو درست کنه. این پلاکو من از کت خونی دانیال پیدا کردم. شما بهم بگید این چه معنی داره؟ این پلاک تو جیبش چی کار میکنه؟ یعنی این مدرک داره دروغ میگه؟ من به حرف شما و داداشتون اعتماد کنم؟ من با هیچ کس حرفی ندارم. همتون دروغگویین. این پلاک؟ آره مامان، همین پلاک. این پلاکو که پسر یکی یه دونم برای تو درست کرده بود. سعید قاتل پسر من پیدا شده. سعید قاتل پسرم پیدا شده. مامان لطفاً بهش بگو از اینجا بره. نمیخوام حرف کسی رو بشنوم. نمیخوام با کسی حرف بزنم. مامان بهش بگو از اینجا بره. لطفاً بگو بره. نه پیام نمیدن. باید زنگ بزنم. ولی اگه اون جواب نداد اون وقت چی؟ بعد بهش پیام میدم.
به خاله زینب زنگ میزنم. اما من که شماره خاله رو ندارم. پس بهتره از مامان شمارش رو بگیرم. رافع، آیسا. شما؟ حتما دیدن ویدیو اومدی. چی شده؟ آیسا، اگه در مورد داداش میخوای حرف بزنی، الان اصلا وقت مناسبی نیست. آیسا داخل خونه اوضاعش خیلی به هم ریخته است. که اینطور؟ من اینجا اومده بودم با ویدا حرف بزنم. داداش داره زنگ میزنه، اونم حتما نگرانه. بله داداش. باشه درسته. آره شما برین خونه، منم دارم میام. الان داری میری؟ آره دارم میرم. منم میرم ویدا رو ببینم، بعدش میام خونتون. شما برید. باشه پس من خونه میبینمت. آقا سعید زود بیاین بیرون. آقا سعید دارم با شما حرف میزنم. این آقا سعیدم همیشه خدا حرصم میده و دیر میکنه. آقا سعید ببینم صدای منو میشنوی؟ زود بیاین بیرون. من دارم از زلوا پسی میبینم اون اصلا حالش نیست. آقا سعید دلم میخواد در رو بشکنم. چه خبره؟ چه اتفاقی افتاده که تو دستشویی منو به حال خودم راحت نمیذاری زن؟ قیامت به پا شد آقا سعید. قاتل پسرمون پیدا شده. چی؟ تو چی داری میگی؟ درست میگم آقا سعید. اینو ببینین. این همون پلاکیه که سایم شب عروسی به ویدا هدیه داده بود. خوب با دقت ببینین. این همون پلاکیه که سایم با چه خوشحالی و افتخار به همه نشون داده بود. پلاک خیلی خوشگلیه. معلومه، چون سلیقه منه. بایدم خوشگل باشه. الماسه، خیلی با ارزشه. ولی از عروس من که با ارزش تر نیست. میخواستم به عروسم یه هدیه ویژه و خاص بدم. طرح پلاکش مال خودمه. چطوره بابا؟ خیلی قشنگه پسرم. امیدوارم خدا شما دوتا رو همیشه همینطور خوشحال نگه داره. باید بگم واقعا خیلی خوشگله. قاتل پسرمون غریبه نیست. اون دانیاله. آقا سعید، دانیال پسر منو کشته. نسیمه این چطور ممکنه آخه؟ مدرک از این بالاتر دانیال صاحب ما رو کشته. دانیال کجا با این عجله؟ خیر باشه. داداش رافع زنگ زده بود، خیلی نگران به نظر میرسید. بهتره که برم. چی میگفت؟ نمیدونم، برای همین داشتم میرفتم. نفهمیدم. انشالله خیره. میخوای من باهات بیام؟ خیلی خوب باشه، بیا. صبر کن من این پرونده رو به پرستار بدم. باشه؟
باشه، من پای منتظرتم. ویدا ببین، میخوام که صبر و حوصله داشته باشی. تو دختر قوی هستی، نباید احساساتی تصمیم بگیری. یه بار با خونسردی فکر کن، باور کن درست میشه. ببین من دانیالو از بچگی میشناسم، اون اینطوری نیست. اون نمیتونه همچین کاری بکنه. از دوست بچگی دفاع نکن. اونی که با چشم میبینی شاید دروغ باشه، ولی اون مدرکی که من پیدا کردم نمیتونه دروغ باشه. اون پلاکی که سائم بهم هدیه داده بود و من از کت دانیال پیدا کردم. اگه جای دیگه ای بود برام سوء تفاهم پیش نمی اومد، اما من خودم از جیب کتش پیدا کردم. ویدا از کجا اینقدر مطمئنی؟ شاید اون پلاک شبیه تو باشه. ببین حتما اشتباه شده. این ممکن نیست. اون پلاک و سائم بهم گفته بود برام طراحی کرده. تو هم وقتی اون پلاکو ببینی میفهمی که اون پلاک کاملا با بقیه فرق داره. اون یه پلاک معمولی نیست، کسی نمیتونه شبیهشو داشته باشه. سائم میخواست اون پلاک تا ابد پیش من بمونه، فقط پیش خودم، هیچ وقت از خودم جداش نکنم. ولی دوست تو اون از من. باشه آروم باش ویدا. تو به خودت فشار نیار. صبر کن، بذار آب بیارم، آروم میشی. آیزا دخترم، من برم به زنداداش سر بزنم. موضوع پسرش سائم و قضیه که این پلاکونو خیلی ناراحت کرده. اون با عصبانیت از اتاق رفت. من میرم به داداش سعید و زنداداش سر بزنم. این آبو بخور، بگیرش. نه نمیخوام. باشه تنهات میذارم. چرا ساکت موندی؟ چرا مثل مجسمه منو نگاه میکنی؟ اون قاتله و مدرک قاتل بودنش از جیبش پیدا شده. اون پلاک از جیب دانیال پیدا شده. ببین سائم تنها پسرمون بود. اون سائم ما رو کشته، پاره تنمو کشته. چرا شما نمیخواین اینو بفهمین؟ چرا حرف منو نمیفهمین؟ به جا با هم بریم. باید الان به پلیس گزارش بدیم. نسیمه بذار من فکرامو بکنم. یعنی هنوزم میخواین فکر کنین؟ چرا نمیخوای بفهمی دانیال سائم ما رو کشته؟ ویدا همین الان با زبون خودش گفت و شما میگین من فکر میکنم؟ آقا سعید ما مدرک معتبری داریم، برای همین اون خونه رو ترک کرده. زمانی که متوجه شد دانیال قاتل سائم، اون یه لحظه هم تو اون خونه نموند و فرار کرد. و شما با وجود این که پدرشین برای فکر کردن زمان میخواید. سعید شما چطور شده؟ تو سینه شما قلب بود، الان یه سنگه. اون قلبی که فقط برای تنها پسرش میتپید چی شده؟ نسیمه لطفاً منو اینقدر اذیت نکن. بذار فکرامو بکنم. تو چی فکر کردی که من با شنیدن این خبر ناراحت نشدم؟ قلبم داره آتیش میگیره. بذار یه خورده حالم جا بیاد. تو از کجا میدونی که من چطوری ذره خودم رو جمع کردم و دوباره الان اینجا روبروت ایستادم؟ نسیم خانم، این که پسر جوونتو خودت تو قبل بذاری اصلا کار راحتی نیست. من فراموش نکردم، ولی دانیال قاتل سائم آخه. این موضوع رو اصلا نمیتونم بفهمم. بذار حداقل فکرامو بکنم. شما بشینید و فکراتونو بکنید، من میرم. سائم تنها پسر من بود و من دانیالو باید پشت میله‌های زندان بفرستم، فهمیدی؟ زنداداش همونقدر که شما آشفته شدین و اینکه الان ناراحتین، همونقدر ما ناراحتیم. داداش سعید درست میگه. اگه قرار باشه هر کاری انجام بدیم باید قبلش خوب فکرامونو بکنیم. زینب، سائم تنها پسر من بود، پسر من. زنداداشون پسر منم بود؟ نه زینب، اون هرگز پسر تو نیست. اگه پسر تو می بود الان تو هم مثل من اینطوری بیقرار و بی‌تاب می شدی. منم بیقرارم. شما چی فکر کردین؟ یعنی تو سینه من قلبی وجود نداره؟ تو چشم نگاه کنین.
بگو یعنی تو چشمام غم سائمو نمیتونی ببینی؟ ای خدا، این چه امتحانیه؟ این چه مصیبتیه که سرمون اومد؟ مامان، حدس شما کاملا درست بود. خاله نسیمه واقعا موضوع رو خیلی بزرگ کرد. نمیتونیم باور کنین وقتی اسم داداش به گوشش خورد چقدر سر و صدا رو انداخت. بهتون نمیتونم بگم اون چه عکس العملی نشون داد و حتی نذاش خاله زینب حرف بزنه. مامان، تو دل ویدا نسبت به داداش انقدر شک به وجود اومده که حاضر نیست حرف کسی رو بشنوه و صحبت کنه. آره دخترم، داری درست میگی. دخترم، این شکی که تو دل ویدا به وجود اومده به این راحتی ها از بین نمیره. اینو بدون جایی که عشق و صداقت نباشه، اونجا شک مثل یه شیطان دور آدم رو احاطه میکنه. خدا نکنه مامان، عشق داداش نباید از دل ویدا بره. آمین دخترم، آمین. خداوند همیشه عشق این دوتا رو پایدار نگه داره عزیزم. ولی دخترم، جای نگرانی داره مگه نه؟ مامان، شاید شما باید با خاله زینب حرف بزنین. من مطمئنم که خاله جان حرف ما رو میفهمه و کاملا درک میکنه. من دیدم وقتی خاله نسیمه سر و صدا رو انداخت و به داداش بد و بیراه میگفت، خاله زینب با صبوری اونجا ایستاده بود. اون حتی تو اون مدت یه بارم به من چیزی نگفت. اون میخواست به حرفم گوش بده ولی خاله نسیمه نذاشت. همش پشت سر داداش بد میگفت. مامان، لطفا شما بهش زنگ بزنین. ببین رافعه، باز تو داری لجبازی میکنی عزیزم. من الان اصلا نمیتونم بهش زنگ بزنم. دخترم بذار فرصت فکر کردن داشته باشه. ولی اگه خاله نسیمه خاله زینب هم از راه به در کرد اون وقت چی؟ نه دخترم، نه. زینب هیچ وقت گمراه نمیشه عزیزم. من اونو میشناسم، اون همچین زنی نیست. اون خیلی عاقله و اینکه تا جای ممکن تلاش میکنه زندگی دخترش به هم نریزه. من میدونم با درایت و فهم خونه زندگی دخترش رو نجات میده. سلام علیکم. و علیکم السلام. رافع، بشین بسرم. چه اتفاقی افتاد؟ خوش اومدی. نگران به نظر میرسی. خب داداش، مامان بهتون میگه. چیزی نیست بسرم، لازم نیست نگران باشی عزیزم. خدا همه چی رو درست میکنه. خب ویدا، من دیگه میرم. تو در این مورد فکر کن. یک چند وقتی میخوای اینجا بمونی بمون، اما من بازم میام. شاید اون وقت با خون سردی حرفمو بشنوی و با دقت تلاش کنی حرفمو بفهمی و درکش کنی. من همونجا فکرمو کردم و اومدم. دیگه اصلا اونجا برنمیگردم. به حرفم دقت کن. لطفاً دیگه اینجا نیا، چون من دیگه هیچ دوستی ندارم. جدی گفتم. من دیگه نمیخوام با کسی در ارتباط باشم. ویدا، چی شد؟ بیا مادر، بیا بشین. بیا بشین دخترم. ویدا، چرا به خودت فشار میاری؟ اینجوری که مریض میشی و یه گوشه میافتی. ای کاش گوش بده وگرنه کارش به بیمارستان میکشه. دکتر به شدت توصیه کرده و من کرده که استرس براش اصلا خوب نیست. خاله یعنی چی بیمارستان؟ مگه تو این مدت حالش بد شده که بردینش بیمارستان؟ دخترم، ویدا داره مادر میشه. چی؟ خاله این که خیلی خبر خوبیه. آره دخترم، مصلحت خداوند رو ببین که با یه خبر خوب ما رو درگیر یه امتحان غم انگیز کرده. خدا کنه که ما از این امتحان سربلند بیرون بیایم. خاله جان، این امتحانم خیلی زود میگذره. خاله، دانیال این موضوع رو میدونه و آبجی رافعه. خب خاله جان، من دیگه میرم. دفعه بعد با مامان بابام میام. شما نگران نباشین. ما با خاله نسیمه و عمو سعید حرف میزنیم. باشه دخترم،
به خانداداش بگو که آبجیش خیلی آشفته است و منتظرشه. لطفاً زودتر بیاین. چشم خاله جان. داداش شما چرا در مورد اون پلاک به ما نگفتین؟ آخه اون چطوری تو جیب شما گذاشته شده؟ یعنی تو به من شک داری؟ داداش من به شما شک نمی کنم، فقط دارم سوال میپرسم. ببین من نمیدونم واقعا اون پلاک چطوری تو جیبم اومده و از کجا پیدا شده. دانیال، اون شب چه اتفاقی افتاد؟ دوباره فکر کن. من هر وقت تلاش میکنم اون شب رو به یاد بیارم دلم آشوب میشه. باور کنیم من نمیتونم الان بهش فکر کنم. نمیتونم. خواهش میکنم. پسرم، خداوند این احساس پشیمونی تو حتما میفهمه و بهت کمک میکنه عزیزم. و انشالله بیگناهیت به زودی اثبات میشه پسرم. ولی این یه سوال خیلی بزرگ و مهمه و همه مثل اسکندر ازت این سوالو میپرسن. بالاخره این پلاکو چطوری توی جیب تو پیدا کردن آخه؟ داداش بهش فکر کنین، وگرنه عشق ویدا رو دیگه نمیتونیم به دست بیارین و بین شما و ویدا فاصله میفته. دیگه بین ویدا و دانیال هیچ وقت نمیتونه جدایی بیاد. چون خداوند سرنوشت این دوتا رو برای همیشه به هم گره زده. چی؟ چه گره‌ای؟ دانیال بهت تبریک میگم، تو داری بابا میشی. خدای من واقعا؟ آره رابه خاله، به شما دوتا هم تبریک میگم. چی واقعا میگی؟ آخه چطور؟ خدای شکرت، همه این اتفاقات از لطف و مهربونی تو. پسرم، من بهت گفتم این احساس پشیمونیت درهای رحمت خداوند رو به رود باز کرده. عزیزم حالا دیگه همه مشکلاتت به کمک خداوند حل میشه، تو اصلا نگران نباش. داداش خیلی خیلی بهت تبریک میگم. من باید برم پیش ویدا. لطفاً کسی جلو ما نگیره. باید برم پیش. الان زمان مناسبی نیست که بخوای بری پیش اون. تو میتونی با مامان و بابام بری. خاله زینب امروز اونا رو دعوت کرده. صبر داشته باش. آقا سعید، چای آوردم. این یه خبر سیاسی یا دولتی نیست که براش ناراحت شدین و فکر نکنین با اینجا نشستن چیزی درست میشه و چند روز بعد یه خبر خوب پخش میشه. آقا سعید، این خبر پیدا شدن قاتل پسرمونه که شما اونو میشناسین. دستای شما به جای گرفتن یقه اون چرا روی چشاتونه؟ به چی فکر میکنین؟ دارم فکر میکنم که اگه خدایی نکرده این ماجرا واقعیت داشته باشه، پس بیشترین ضربه رو ویدا میخوره، مگه نه؟ اول شوهرش فوت کرد، الانم این زندگیشم داره راحت نابود میشه. شما هنوزم نگرانی ویدا هستین؟ اصلا به فکر خونه به ناحق ریخته پسرتون و نگرانی و بیقراری های مادرانه من نیستین؟ ببین نسیمه، لطفاً اینطوری فکر نکن. برای چند لحظه ویدا رو به جای فریحه بذار، اون وقت بهش فکر کن. کافیه، ساکت باش. فکر نمی کنم لازم باشه فریحه رو با ویدا مقایسه کنین. خدا نکنه برای فریحه همچین اتفاقی بیفته. ببین نسیمه، تا هیچ وقت به فریحه نمیگی که دانیالی. چرا بهش نگم؟
همین که فریحه برسه و به من زنگ بزنه حتما بهش میگم که قاتل داداشش پیدا شده و اون دانیاله. آقا سعید شما میتونین بی احساس باشین، ولی من و فریحه هیچ وقت نمیتونیم مثل شما بی احساس باشیم. من قاتل پسرم و هیچ وقت نمیتونم ببخشم، هیچ وقت. هنوزم به فکر برادر زدش. ببین پسرم، اونا اونجا هرچی که گفتن تو فقط سرتو پایین بگیر و گوش کن. اونا احتمالاً عصبانی باشن و تو عصبانیت حتما بهت بد و بیرا میگن، ولی ساکت موندنمون فعلا بهترین راهه. اما شما کاملا درست میگین. مامانم از دیروز همینو بهم میگه. راستشو بخواین منم برای همین تا الان باهاشون حرف نزدم که خدایی نکرده جواب اشتباهی بهشون نداده باشم. نه دانیال پسرم، تو اصلا اینجوری نیستی. من مطمئنم خیلی زود سوء تفاهمشون از بین میره. خانم شما منجا لطفاً صبور باش، چون خیلی زود جوش میاری. ببین من فقط برای یه سری حرفای خاص زود عصبی میشم. تو اینجور مسائل حساس میدونم چطور رفتار کنم. یکیشون پسرمه، اون یکیش دخترم. شما نگران نباشین. دانیال پسر منه. من از بچگی اینو مثل اسکندر میشناسم. اونجا میرم که خونه و زندگیشون رو نجات بدم. شما نگران نباشین. خدا خیرت بده. انشالله. دانیال پسرم بریم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।